بعد از اینکه مقام عظما تو جاده مذاکرات با اسب زین شده رفت و با افسار پاره برگشت، به این فکر افتادم که در این شرایط باز هم باید به خاطرات امام رجوع کرده و درس های جدیدی بیاموزیم. روزی امام در دیگری برای اتاق خود باز کرد که ورود و خروج به اندرونی بیت راحت تر باشه. بله، دو دره کردن از صفات برجسته امام بود. روزی یکی از شاعران نظام خدمت امام رسید و تا در وصف امام شعری رو بسراید، اما هیچ صفتی رو برازنده امام نیافت. بله، بی صفتی از صفات بارز آن راحل بود. روزی امام پیژامه مبارکشون رو برعکس پوشیده بودن که وقتی ایشون داشت می اومد انگار داشت میرفت. بله، شیرینکاری هم یکی از ویژگی های امام راحل بود. روزی در حین مطالعه شست مبارک امام ضرب دید و امام بلافاصله از شستشون عکس گرفت و اون رو برای دشمنان نظام فرستادن. بله، ضرب شست نشون دادن به دشمنان از صفات بارز اون بزرگوار بود. روزی امام شاخه گلی رو به بنده که بسیار مورد علاقه ایشون بودم دادن و از ایشون پرسیدم گل. امام فرمودن تا نظر کمک داور چی باشه. بله، احترام به کارشناسان داوری از صفات برجسته حضرت امام بود. در این که از روزهای گرم تابستون امام بالاپوش خود رو در آورده بودن که همون موقع هیئت دولت خدمت ایشون رسید. امام که لباسشون در دسترس نبود با همون لبخند همیشگی پرده اتاق باز کرد و دور خود پیچیدن. بله، پرده پوشی از ویژگی های برجسته حضرت امام بود. روزی امام چند تن از سفرای کشورهای غربی رو به بیت خود دعوت کردن و به ته کفش همه اونها قیر مالیدن. بله، تحقیر کردن دشمنان نظام از صفات بارز امام بود. روزی یکی از برادران پاسدار نزد امام آمد و گفت امام، کش تیرکمونم پاره شده، که همونجا حضرت امام دستشون رو در جیب مبارکشون فرمودن و یک کش به او دادن. بله، کش دادن از صفات برجسته اون راحل بود.